سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین هر جایی که هستین. من یک پیرن اشتکانه میدوزم. از اینجا قد دامنه میگیرم. قد دامنه 45 سان 50 سان میتونین بگیرین و برای یک دختر 5-6 ساله است. قد دامنش یعنی بری تیکه است. کلن بری تیکه کلگیش میگیرم و درازی قد دامن هم 45 سان 50 سان و به دلهای خودتان است که چقدر راز بگیرین. و دو دانه پیرن اشتکان است. دامن یک کشیدم، از اینجا دامن دیگه میکشم. قدی بالاتنه بین 28 تا 30 سان باشه و این پشت است. من اول پشت قیچی میکنم، باز پشت در روی پیش میمونم قیچی میکنم. پشتش واز است، پشتش دگمه میخوره. از این قسمت پشت واز میکنم 1.5 سان تا 2 سان ده این قسمت پشت درز پشت میگیرم و از اینجا درز پشت باید میگیرین اضافه و از اینجا 14 سان سرشانیش میگیرم، 25 سان دوری بغلشه و یک قاستینم بین 13 تا 14 سان میگیرم و سرشانه رم بین 1.5 تا 2 سان ده میزنم و یخنشون 5 سان تا 6 سان. یخن اشتکار زیاد کلان قیچی نکنین، از اول خورد قیچی کنین. اگر تنگ بود باز میتونین یک کمی کلان کنین. از اول کلان قیچی نکنین، کلان خوبش نمیره. این پشتش واز است، دیگه نیاز نیست یخنش زیاد کلان قیچی کنین. این پشتش است، باز پشته یک دوتی پشته در روی پیش میمونم قیچی میکنیم پیشه.
قد آستین 18 سان میگیرم. ارزش هم بین 20 سان 18 سان میتونین بگیرین. آستینش چین داره بسته. حلق آستینم بین 10 سان 8 سان 10 سان میتونین بگیرین. سرشانش چین نخواهد. اینجا آسترش قیچی میکنم. آستر دامن کلان است، زیاد است کش بودک. من آسترش خوب کلان میگیرم که چیندار خوب هم پفکی یک استاد شود. دامنش آسترش کلانه نسبت به خودی دامن. آسترش زیاد است، 2 تا باید دیگه است. بازیر خوب چینی ماشینی میتونم که پفکی اینجا اول یخنی پیشه که دوختم، یخنی پیش دوخته شد. با سرایشانش میچسبانم. اینجا تیکش چپ راستش خیلی کم فرق میکنه. اول چپ راستش خوب سعی کنین و پشت همینطور تربیت میمونم. راسته باید بالا باشه، اینطور پیشم راسته است، پشتم راستش راسته باشه. سرشانه رو میچسبانم، بالاستر شد و روش میرسم.
ببینید من همیشه حلق آستین زیاد دقیق قیچی نمیکنم، به خاطر که اضافه از آپاس میگیرم، به خاطر درز بغلش زیاد میگیرم. همیشه که دوخته شد درزای بغل یک دفعه اندازه میگیرم، سرشانه دور بغل اگر اضافه بود حلق آستین قیچی میکنم به این شکل، آستین برابر میکنم، سرشانه را دور بغل اندازه میگیرم، برابر آستین برابر میکنم. یک سانتم از قسمت پیش اضافه قیچی میکنم. البته لباس های معمولی را به این شکل میکنم. دامنش چینی ماشینی میتونم، درجه چرخ کلان میمونم، ماشین میکنم، باز آسترشم خودشم باز نخی ماشین کش میکنم که چین بخوره و اندازه کمره بالاتر نشود. همیشه چینا که داده شد، چینا رو خوب برابر میکنم و بالاتنه را راسته میکنم، در داخل دامن میندازم، دو طرفش یک سوزن میزنم درزا روی دست قرار بگیره، باز میدازم آستا پیش دستیم و چینا را مرتب کردم میدازم که چینا از طرف راسته نرم نشود و چینا را خوب پیش دستیم مرتب کردم میدازم. در پشتش من تکمه میشانیم، جای تکمه باز میکنیم، باز تکمه میشانیم در پشتش و امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. اگر خوشتون آمد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا از ویدیو جدید من با خبر شین. خدا حافظتان تا ویدیوی بعد.